سلام، به این ویدیو خوش اومدی. برای ریموو کاشت مژه توی خونه اصلا مژه‌هاتون رو اینجوری که توی ویدیو نشون دادم نکشید. اینجوری مژه خودتونم همراه مژه کاشت شده کنده میشه. ولی با این روشی که الان میخوام بهتون بگم هیچ آسیبی به مژه خودتون نمیرسه. پس تا آخر ویدیو رو حتما ببین و اگه سوالی داشتی برام حتما توی کامنت ها بنویس. به پماد چشمی ویتامین آ و یه تیکه کوچولو سلفون نیاز داریم. مژه هامو به ویتامین آ چشمی آغشته میکنم. فقط حواستون باشه پماد داخل چشمتون نره. البته اینم بگم که بعضیا با وازلین این کارو انجام میدن، ولی به نظر من پماد چشم ویتامین آ خیلی بهتره، چون اگه یه موقع حواستون نباشه این پماد بره داخل چشمتون فکر میکنم که از وازلین امن‌تر باشه. همینجوری که داخل ویدیو میبینید هم روی مژه هامو ویتامین آ میزنم، هم مژه هامو برمیگردونم و زیر مژه هامو ویتامین آ میزنم. اگه پماد رو با دست میخواید بزنید حتما حواستون باشه که دستاتون تمیز باشه، وگرنه میتونید از گوشت‌پاک‌کن هم استفاده بکنید. یه تیکه سلفون کوچیک رو روی مژه‌ام قرار میدم و 5 الی 10 دقیقه صبر میکنم. این زمانی که من بهتون گفتم تقریبیه و باید ببینید که اون چسبی که برای شما استفاده شده کی خودشو ول میکنه. هی امتحان بکنید، هر موقع که دیدید خیلی راحت مژه برداشته میشه اون موقع دیگه وقتشه که مژه رو از روی چشماتون بردارید. همینطوری که میبینید خیلی راحت مژه رو کندم بدون اینکه هیچ آسیبی به مژه‌های خودم برسه. با دستمال کاغذی پمادا رو پاک میکنم، بعدش هم که میرم مژه‌امو میشورم. اگه این ویدیو برات مفید بود لایک و سابسکرایب یادت نره.